سلام، من فلورم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. امروز میخوام 2 تا ساید دیش ایرانی فوق‌العاده خوشمزه براتون درست کنم: ماست خیار و ماست موسیر. من مواد لازمم رو اینجا آماده کردم: ماست، نعنای خشک، نمک، فلفل سفید، خیار و برای تزیینش یکم نعنای تازه. من اول خیارم رو خرد میکنم. به این طریقم میتونید خردش بکنید. حالا من خیار و بقیه مواد رو به ماستم اضافه میکنم. نمک، فلفل سفید، نعنای خشک و اینو خوب مخلوطش میکنم. حالا من اینو خوب مخلوطش کردم. الان یکم تست میکنم ببینم نمک فلفلش چطوره. عالیه. حالا من ماست خیارم رو میذارم کنار و شروع میکنم ماست موسیرم رو درست کنم. من مواد لازمم رو اینجا آماده کردم: ماست، موسیر، فلفل سفید و نمک. موسیری که ما از سوپرمارکت میخریم معمولاً به این صورت خشکه و من شب قبل اینو با آب سرد خیسش کردم و به این صورت در اومده که خیلی راحت خرد میشه. حالا من موسیرم رو خرد میکنم. سرشو میکنم. این قسمت هاشو سعی میکنم بگیرم سرش که سفته. موسیر من آماده است. حالا من موسیرم رو با ماست مخلوط میکنم و بعدم نمک فلفل بهش اضافه میکنم. به به، من عاشق بو و طعم این موسیرم. من اینو خوب مخلوطش کردم، ماست و موسیرم، و حالا بهش نمک فلفل میزنم: فلفل سفید و نمک. خیلی حالا یه کمی من میچشم ببینم نمک فلفلش چطوره. عالیه، خیلی عالیه. اینم از ماست و خیار و ماست موسیر زیبا و فوق‌العاده خوشمزه ما که آماده است همراه با پیتا برید. ماست خیار، ماست موسیر و سالاد شیرازی
اینا ساید دیشایی هستن که فوق‌العاده خوشمزن، همیشه توی یخچال من پیدا میشه. نوش جان بفرمایید. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این ماست و خیار و ماست و موسیر خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.